درود، وقتتون بخیر. خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما. رسیدیم به سال نو چینی. بله، سال نوشون رسیده و همونطور که میدونید توی تاله‌بینی چینی 12 تا حیوان داریم که هر کدوم از اونها به سال تولد شما برمیگردن. میخوایم برای شما عزیزان در کنار اینکه تاثیر امسال که مار چوبی یین هست رو بر روی حیوان سال تولدتون بگیم که همون معادل شبیه به همون فارسی خودمون هست، همون سال تولد هست، براتون توضیح میدم. در کنارش از کارت‌های اوراکل روح طبیعت که حیوانات رو برای ما نشون میده ببینیم که در زمینه کاری، احساسی و خانوادگی با چه آدم‌هایی میتونید انس و اخت بگیرید و براتون بهتر هستن. از کارت تاروت هم برای شما میگم که عدد شانستون و پیشنهاد کلاً برای امسال مار پیش رو چی هست. بدونید که سال مار سالیه که در مورد چیزهای میستریسلی و رازآلوده، فاش شدن رازها هست، زیرکی هست، اتفاقاتی خوبه که برای آدمای زرنگ و پر از تلاش و کوشش، به خصوص اگه جزء آدمهایی هستید که خیلی سختی کشیدید، به دنبال یک سالی بودید نتیجهش رو ببینید، میتونه همین امسال باشه. به خاطر اینکه تاثیر چوب روی این سال هست و مار چوبی در اصل هست، احتمال داره جزء سالهایی باشه که شما بتونید خیلی از کارهایی که روش وقت گذاشته بودید رو انجام بدید، میخواستید پیاده سازی کنید رو بتونید به مرحله سرانجام برسونید. مثلا اگر میخواستید وسیله بزرگ رو بخرید، امسال اون سال هست که انرژی خوبی برای شما از. حالا بر روی هر حیوانی اون رو با هم بررسی میکنیم. اما در نهایت سال یین هست. سال چینی هر سالش عوض میشه، یک سال یینه، یه سال یانگه، یه سال یینه، یه سال یانگه. الان میشه سال یین و میتونم به شما عزیزان بگم که سال یین به خاطر اینکه فمینینیتی داره برای خانوم ها خیلی خوب هست. انقلاب های بزرگ توسط خانوم ها در چنین سالهای اتفاق افتاده. قدرت زنانگی بیشتر هست، قدرت ظرافت بیشتر هست و همه چیز با انعطاف پذیری میتونه انجام بشه. حتی چیزهای غیر ممکن میتونه با انعطاف پذیری باشه. بیایید با هم بریم به سراغ این 12 تا حیوان و قاعدتاً از خود حیوان مار شروع می‌کنیم که الان دارید روی صفحه معادل سال فارسیش رو می‌بینید که به سال شمسی خودمون چه سال تولدی میتونه باشه. برای شما الان ادیتور روی صفحه گذاشته. بریم ببینیم که بر روی مار چه تأثیری داره. اول از سال بینی چینی. همونطور که می‌دونید خب چون سال خودتون هست، ثروت توی زندگیتون ممکن اتفاق بیفته، دست آدم‌هایی رو میشه که همیشه باهاتون دشمنی داشتن و نیش و سنگینی که دیگران میخواستن در زندگی شما داشته باشن امسال کاملا برعکس میشه. تمام ضربه ها رو خودشون میخورن. حالا بیایید با هم بریم به سراغ کارت اوراکل روح طبیعت. برای شما عزیزانم بگم یه خورده نیت کنید. شما عزیزانی که این سال گفته شده هستید، نیت کنید تا من برای شما به زمینه مسائل کاری بهتون بگم چه کارهای خوبه یا چه افرادی خوبه باهاشون انس و اخت بگیرید. به لحاظ موارد عاطفی چطور و به لحاظ مسائل خانوادگی. به لحاظ مسائل کاری اول از همه با افرادی آبتون توی یک جوب میره و مسیرتون خوبه و خوششانسی داره که افرادی هستن جز عنصر خاک، یعنی افرادی که میتونن اردیبهشتی، شهریوری و دیماهی باشن. بدونید برگه هورس یا اسب خودش رهایی و آزادی هست. میتونه منظورش کارها و مشاغلی باشه در زمینه توریسم، در زمینه خدمات، در کارهایی که مربوط به واردات و صادرات هستن. این کارها امسال برای شما میتونن بونس و پیروزی یا شانس بیشتری رو داشته باشن. یکی از برگه هایی هست که برای کار مهاجرت کردن میتونه اتفاق بیفته و انگار از یک کاری که تمام وقت و انرژی شما رو میگرفته میتونید خلاص بشید. اما برگه بوفالو رو در زمینه مسائل عاطفی میبینیم. به لحاظ مسائل عاطفی هم با افرادی که جز متولدین خاک و باد هستن میتونید ارتباط بهتری داشته باشید یا اونها به شما در زمینه موضوعات احساسی میتونن کمک کنن. یعنی افرادی تحت تاثیر اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مهر، دی یا بهمن ماه. و البته این برگه نشون از این هست که در مسائل عاطفی فروتنی، وقار و منطق میتونه شما رو به هر راهی که بخواید برسونه. یعنی در کلام خودتون اگر منطقی حرف بزنید تمام مسیر عاشقانه هموار میشه. از همه مهمتر این برگه ارتباطات با ماورا هست. اگر شما فردی هستید که قدرتی رو درون خودتون حس میکنید، امسال سالیه که شما میتونید به لحاظ تلپاتیکالی روی یک آدمی تاثیر بگذارید تا بیاد از طریق مسائل عاطفی شما نزدیک بشه. اما موارد خانوادگی با کسی که جز متولدین آتش هست امسال بسیار میتونید ارتباط خوبی بگیرید و خود برگه نشون دهنده حالا میتونه یوز پلنگ باشه پس ببر. بنابراین در مورد موارد کاری با اونایی که سال
اسب هم هستن میتونید ارتباط خوبی بگیرید. حالا در موارد خانوادگی با اونی که سال ببر هست ارتباط خوب و اصلا باهاش انگار میتونید یک چرخه کاری راه بندازید. یا جز متولد آتش اگه هست، یعنی فروردینی و مردادی و آذر ماهی، اگه میتونه به لحاظ خانوادگی حامی سپورت شما باشه. این برگه دستاوردهای خانوادگیه، یعنی اگر یکی از افراد خانواده قرار بوده که مالی رو، ثروتی رو، پولی رو به دست شما برسونه، امسال اگر به این فرد نزدیک بشید میتونه این رو هم برای شما مقرر کنه. اینها از شرایط کار و موضوعات احساسی خانوادگی. حالا بیاید با هم ببینیم که عدد شانس شما چی است و کلا کارت تاروت چی پیشنهاد میده. عدد شانسی شما رو با 12، 8 و 5 نشون میده در این کارت ها. معمولا این برگه ها نشون از این پیشنهاد به شما اینه که درباره کاری که انجام میدید و اشتباهه یا اشتباهی که قبلا انجام دادید خودتون رو ببخشید. امسال سال جبرانه، حتی اگه اون چیزی که از دست رفته برنگرده، ولی شما از یک طریق دیگری میتونید جبران کنید. در مورد حرف هاتون نیش و کنایه نزنید، همونطور که گفت منطقی صحبت کنید و بدونید که اگر یه جای اعتماد به نفس نشون ندید، همونجاست که آدما ممکنه سوار قضیه بشن و دیگه شما نتونید به چیزی که میخواید برسید. قوی باشید، با اعتماد به نفس ادامه بدید. این برای شما عزیزانی که خود سال مار به دنیا آمدید. خب بریم به سراغ حیوان بعدی، متولدین سال اسب، که الان ادیتور روی صفحه برای شما مهربانان و عزیزان دلم که متولد سال اسب هستید رو داره نشون میده. برای شما متولدین اسب امسال که مار چوبی هست، پیشنهاد میشه که روی روابطتون خیلی کار کنید. روابط و ارتباطاتی که اداری ان، قانونی ان، دوستی ان، اینها میتونن کارهای شما رو راه بندازن. اگه شما هر مشکلی دارید با 4 تا رابط پیدا کردن، تمامی مسائل حل میشه. اگر در یه جای نمره نمیارید، یا آدمی بند پی پارتی میزنه و مشکل حل میشه. روابطتون رو از روی اعتبار خودتون اگر حفظ کنید، خیلی چیزا امسال میتونه تبدیل به موفقیت بشه. اما یه چیز دیگه هم پیشنهاد میشه، به خاطر اینکه همونطور که در طبیعت اگه یه مار زیر پای اسب بیاد و اسب هول کنه ممکنه سر خودش بلایی بیاره، شما متولدین سال اسبم اگر عجله کنید، از چیزی که نباید هول بخورید و بترسید، یه دفعه بخشی از سرمایه‌تون ممکنه از دست بره یا یهو یک رابطه‌ای برای شما از دست بره. پس خیلی در این زمینه دقت کنید. بیاید با هم بریم به سراغ کارت‌های اوراکل. البته کمی نیت کنید، تمرکز کنید تا من برای شما 3 مسئله رو از کارت اوراکل جواب بگیرم. اول از همه با هم این رو ببینیم که در زمینه مسائل کاری چه چیزی پیشنهاد میشه. بعد از اون اینکه چه افرادی در زمینه کار میتونن برای شما مفید باشن. به لحاظ مسائل احساسی چه چیزهایی پیشنهاد میشه، چه افرادی خوب هستن، و در نهایت با هم در زمینه مسائل خانوادگی ببینیم. اول از همه به لحاظ مسائل کاری بدونید که با افرادی که جزء متولدین باد و آب هستن، یعنی تحت تاثیر خرداد یا تیر مهر یا آبان، یا جزء متولدین بهمن یا اسفند هستن، میتونید ارتباط خوبی رو داشته باشید. برگشتن به سرمایه‌گذاری‌های قبلی پیشنهاد شده، بازگشت به یک شغل قبلی میتونه خوب باشه، به یک مسئله یادگیری یا یک کار نیمه تمامی که حتی سالیان گذشته بهش علاقه داشتید دوباره برگردیدی، موضوع خوبه. حالا به خاطر اینکه این برگه نشون دهنده موضوعاتی از چاکرای 3 هست، باور کنید همون کاری که همیشه به شما گفتن نه اصلا خوب نیست، اصلا برات نمیتونه مثبت باشه، دقیقاً همون امسال میتونه راهی باشه که شما رو به ثروت یا یک جای کاری ثابت برسونه. حتی ممکنه برای شما باعث دارا شدن بشه، دارا و صاحب چیزی شدن بشه. پس این موضوع رو مد نظر داشته باشید. سرمایه مورد نظر شما امسال برای راه اندازی کاری به دستتون میرسه، یا وام های قابل توجهی هست، دنبالش کنید که میتونه براتون ایجاد بشه. اما در زمینه مسائل عاطفی، افرادی که تحت تاثیر وعده‌های خاک و البته کمی تحت تاثیر وعده باد هستن، یعنی جزء متولدین اردیبهشت تا اوایل خرداد، شهریور تا اوایل مهر، یا جزء متولدین دی تا اوایل بهمن هستن، برای شما خوبن، برای رابطه عاطفیتون خوبن. حالا چه چیزایی بده؟ نروس شدن، استرس گرفتن و بهانه تراشی و انتظارات بیش از حدی از یک پرفکشن در رابطه عاطفی میتونه اون رو به هم بریزه، چون از برگه هایی هست که تصمیم عجولانه و نادرستی، کارت موش این رو نشون میده، تصمیم عجولانه و نادرستی میتونه برای شما به قیمت تموم شدن یک رابطه عاطفی باشه. حالا امکانش هست که شما با افرادی که جز خود موش هستن، یعنی سال موش هستن، بتونید ارتباط عاطفی خوبی رو ایجاد کنید. اما در مورد مسائل خانوادگی، اول از همه یک شخصیتی که همیشه استرس داره امسال رابطه بهتری با شما برقرار میکنه. فردی از افراد خانواده که مدام به خاطر کارش و حرفش به دردسر میفته، امسال کاراش بهتر میشه
نه بعد از اون اینکه این برگه نشون دهنده گره‌گشایی و سنگینیه. سنگینی روی خانواده و موارد خانوادگی برداشته میشه. با افرادی از اعضای خانواده ارتباط خوبی رو دارید که جزء متولدین آتش هستن، یعنی جزء متولدین فروردین، مرداد یا آذر هستن. با اینها ارتباطات خوبه. در نهایت هم اگر یکی از اعضای خانواده یا به طور ارثی به شما مشکلات قلبی و ریوی رسیده، بدونید که امسال میتونه حل بشه. اما از کارت تاروتتون با هم ببینیم که برای شما عزیزان عدد شانستون چه چیزی میتونه باشه و اینکه کلا چه پیشنهادی به شما داده میشه. عدد شانس شما رو با 5 و 7 نشون داده. اینها عددی هستن یا روزهایی هستن که شانس شما بیشتره. پیشنهاد شده کارهای ریسکی رو موقعی انجام بدید که کاملا در موردش اطلاعات دارید. یعنی ریسک بدون اطلاعات برای شما فرقی با ضرر نداره. و اگر یک شخصیت مردی که قد کوتاهی داره ولی سن بالایی داره، ممکنه تاس باشه یا موهای سرش کم باشه، بدونید که این آدم اگه به شما داره نصیحت میده خوبه، باید به حرفش گوش بدید. این آدم فردی هست که میتونه شما رو از اشتباه انتخاب کردن هم خارج کنه. پیشنهاد شده که در مورد مسائل قانونی و اداری زود اقدام کنید، به خاطر اینکه اگه زمانی بگذره ممکنه براتون دغدغه و مشکل ایجاد بشه. برای شما عزیزانی که در سال اسب به دنیا اومدید. خب بریم به سراغ متولد سال بعدی که بز هست. متولدین بز عزیز که الان دارید سال تولد خودتون یا اون کسی که میخواید در موردش بدونید رو روی صفحه میبینید. برای شما متولدین بز امسال سالی هست که شاید آدم‌های زیادی بخوان به شما آسیب برسونن، بخوان به شما دروغ بگن. شما اگر زرنگ باشید و یه مقدار از ساعت‌های استراحت و تایم تفریحتون بزنید، دقیقاً سالیه که میتونه شما رو به یک آرزو برسونه. یعنی در کمال ناباوری، زمانی که همه فکر می‌کنن شما گول میخورید، شما ممکنه که چیزایی که باید رو کنار بگذارید، دقیقاً همون موقع به یک خواسته و آرزو میرسید. پیشنهاد شده که ارتباطاتی که همیشه شما رو ناراحت میکنن، چه در روابط چه در کانکشن کاری، بگذارید کنار. از نو شروع کنید چیزی رو که میتونه انرژی جدیدی براتون داشته باشه. بریم ببینیم که برگه های اوراکل به شما چه پیشنهادی میدن در مورد زمینه کار، احساسی و موضوعات خانوادگی. یه مقدار نیت کنید تا کارت بر بخوره. در زمینه مسائل کاری برای شما اولا افرادی که جزء متولدین خاک و باد هستن، یعنی افرادی که تحت تاثیر اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مهر یا دی یا بهمن هستن، میتونن افراد مثبتی باشن. در زمینه مسائل کاری شک و تردید رو بهتر هست بندازید دور و اصلا کاری که میتونه شک و تردید ایجاد کنه کاری نیست که برای شما خوب باشه، برای شما روشن باشه. امسال کارهایی که شراکتی و جدید هستن، کارهایی که آنلاین و از راه دور هستن و برای آموزشن. مثلا شما متد کاری رو میخواد یاد بدید، میخواید یه چیزی که بلد هستید رو آموزش بدید. آنلاین کار کردن و از راه دور کار کردن میتونه خوب باشه. امسال اگر در ترید و معاملات میخواید شرکت کنید، تحلیل های شما تحلیل های درستی هستن. با تحلیل اشتباه بقیه، چون کارت فاکس یا روباه به شما میگه دقیق بشید، چون خودتون حرف درست رو میزنید. از طرف دیگری یک سری شایعه وجود داره. این شایعه ها به زندگی شما مربوط نیست، به خاطرشون فاز منفی نگیرید. به خاطر این مشکلات یا فکری که دارید رو فاش نکنید، رازی که دارید رو نکنید، چون به ضرر شما هست. احتمال کشیده شدن به تفریحات زیادی امسال وجود داره و شما ممکنه بگید خب من که فلان چیز رو به دست نمیارم، پس برم سراغ یه چیز دیگه. نه، اشتباهه. آنچه که درون شما باید انجام بشه رو تکمیل کنید. هر کار نیمه تمام کارمای بد داره. به لحاظ مسائل احساسی، یک آدمی که اولا جزء متولد آتش هست برای زندگی شما خوبه، فردی جزء متولدین فروردین، مرداد یا آذر. از طرف دیگری یکی از برگه هایی که به شما پیشنهاد میکنه در مورد یه آدمی که خیلی مغرور هست، خیلی سختگیره، اختلاف سنیش هم با شما زیاده. این آدم ممکنه بتونه به لحاظ مسائل عاطفی امسال تغییر کنه زندگیش. اگر متأهل هست جدا میشه، اگر مشکلی داره دوره، فاصله میتونه کم بشه. پس در مورد این موضوعه. ولی اگر شخصیتی هست که هر چقدر میخواید باهاش سازگار بشید زیادی جدیه و اصلا به حرفتون گوش نمیده، وقتشه که با یک صدای رسا به این آدم چارچوب ها رو مطرح کنید. در غیر این صورت بهتر هست این روابط گذشته‌ای که استیبل نیستن رو اصلا کنار بگذارید. به لحاظ مسائل خانوادگی، اول از همه شخصیتی جزء متولدین آب امسال راه آرامش شما هست. پیوستن به خانواده، به خصوص اگر فردی جزء متولدین آب باشه، وجود داره. یعنی میتونه تیر و آبان و اسفندی باشه اون فرد و پیوستن شما به اون شخصیته. آرزوی یکی از افراد خانواده برآورده میشه. اگر آرزویی برای فرزند دارید که ازدواجی داشته باشه، امسال هست. فرزند آوری، پرگننسی، بارداری و
یک احساس خوبی از بزرگ شدن خانواده است. امسال سالیه که شما زیاد به خانواده توجه میکنید، ولی خودتون رو نباید نادیده بگیرید. باید حتما سلف کیر رو داشته باشین، به خودتون رسیدگی کنید. تکرار یک مشکلی برای افراد خانواده هست، اگر دقت کنید جلوش رو میگیرید. مثل دزدیده شدن چیزی، گم شدن چیزی. شما حدسش رو میزنید، شما انرژیش رو از حس ششمش میگیرید. پس حتما به یکی از خانواده بگید آره من خواب بد دیدم، من احساس بدی دارم، تو باید مراقب باشی، تو باید فلانجا حواست باشه. شما میتونید ناجی یکی از افراد خانواده باشید. بریم به سراغ کارت تاروت که با هم ببینیم عدد شانس شما چیه و کلا تاروت به شما چه چیزی رو پیشنهاد میده. شانس شما رو با اعداد 7، 2 و 1 نشون داده. احتمال این وجود داره که پروژه های جدیدی امسال داشته باشید و در موردش بیتاب بشید. فکر کنید که وای من الان پولم داره از دست میره، سرمایه‌ای که گذاشتم به نتیجه نمیرسه. چرا؟ به نتیجه میرسه. صبور باشید. مالها و پولهایی که از دست دادید از طریق دیگری به شما میرسه. سفرهایی که میتونن هم کاری باشن، هم یه خورده شما رو از فشار دور کنن. چون به شما گفتم تفریحات قلقلک میدن امسال، ولی از کار میتونید یه مقدار زمان تفریح بیشتری رو هم داشته باشید. در مورد شخصیت مرد جوان قد بلندی پیشنهاد شده که با این فرد شراکتی رو ایجاد کنید. شراکت جدید با این شخصیت میتونه برای شما مثبت باشه. این شخصیت حدود سنی 3، یعنی بین 30 تا 39 سالگیه. برای شما عزیزان و مهربانانی که سال بز متولد شدید. خب بریم به سراغ سال بعدی. اگر شما مهربانان هم سال میمون به دنیا اومدید. سال میمون برای شما عزیزان سالیه که مار چوبی خیلی روش تاثیر خوبی میگذاره. اتفاقاتی میفته که به لحاظ ازدواج هست، به لحاظ پیوست و پیوند هست، خانواده بزرگتر شدن هست. شانس‌های خیلی عجیب و غریبی دارید، انگار با آدم‌هایی، حتی میتونید بیزینس‌های بزرگ برون مرزی رو ایجاد کنید، حتی میتونید باعث مهاجرت‌هایی بشید اگر که به دنبال همچین مسیری هستید. فقط به شما پیشنهاد شده، به شما که سال میمون به دنیا آمدین پیشنهاد شده که امسال روی هدفهاتون فوکوس بیشتری داشته باشید. امکان داره به شما پیشنهادات کاری زیادی باشه و شما بخواید با 2 تا دستتون 16 17 تا هندونه بردارید، نمیشه. باید سعی کنید یک هدف رو روش متمرکز بشید، تکمیلش کنید، بعد برید سراغ چیز دیگه ای. امکان داره امسال از این شاخه به اون شاخه پریدن وجود داشته باشه. اگر یکی از دوستان شما امسال مدام میخواد به شما تلنگر بزنه، باهاتون رک باشه، خیلی عصبانی نشید، خیلی اونو جدی نگیرید. این آدم فقط میخواد شما بهتر بشین. دوستان شما قصد بدی ندارن، فاز منفی روش بر ندارید. بریم به سراغ برگه های اوراکل شما با هم ببینیم که به لحاظ کاری، عاشقانه و عاطفی و خانوادگی چه چیزی رو برای شما میگه. اول از همه به لحاظ مسائل کاری، افرادی که جز متولدین یا باد یا آتش هستن میتونن مسیر کاری خوبی رو برای شما ایجاد کنن و بعد از اون کارهایی که مربوط به کارهایی هستن که میتونه شیفت دوم باشه، شغل دوم باشه و فعالیت دوم باشه، امسال اتفاقا بزرگتر میشه. یعنی مثلا فکر کنید شما یه فعالیت اصلی رو داشتید، یه کار جانبی هم داشتید، اون کار جانبی امسال بزرگتر میشه، پس راهتون درست بوده. با آدم‌هایی که جز متولدین خرداد و مهر و بهمن یا جز متولدین فروردین و مرداد و آذر هستن ارتباطات کاری خیلی خوب هست. حتما اونها رو جدی بگیرید. زمانی که احساس کردید در محیط کار دارید کنترلی رو از دست میدید، یه خورده پیاده روی کنید، یه خورده خلوت کنید، تنها باشید. حسادت و کینه در کار خوب نیست، نه به نفع شماست نه به نفع اون افراد. در مورد موقعیت هایی که برای افرادی که موسیقی کار میکنن، نویسنده هستن، کارهایی رو اگر انجام میدید که مربوط به معروف شدن، مشهور شدن هست، بدونید امسال شانس خیلی خوبی رو دارید. به لحاظ عاطفی اول از همه فردی که سنگ صبور شما بوده، رازدار شما بوده، امکان وصلت امسال هست. به خصوص زمانی که میگم به خصوص یعنی این معنیه هست، ما کاریش نداریم به اون متولدی که میگم، اون معنیه وجود داره. به هر حال با فردی که سنگ صبور هست شما وصلت رو دارید. به خصوص ارتباط عاطفی شما با افرادی جز متولدین آب خیلی خوبه، یعنی افرادی که تیر یا آبان یا اسفند هستن، قشنگ شما رو درک میکنن، انرژی شما، هیجانات شما رو میگیرن و میتونن حتی اون رو کنترل کنن. این برگه نشون دهنده این هست که امسال خجالتی بودن برای روابط عاطفی خوب نیست. یا آدم خجالتی که اولش وارد میشه قرار نیست همیشه اینطوری باشه. اتفاقا آدم خیلی گرمی هست، خیلی آدم خوبیه. فرد احساسی رو هر چقدر آزادی بیشتری بدید، بیشتر هم به سمت شما میاد. اما به لحاظ مسائلی که مربوط به خانواده هستن، اول از همه که اگر یک فردی رو از دست داده بودید، امسال کاملا در کنار شما هست. یعنی یک فردی آسمانی شده کاملا تو زندگیتون هست. هر جای احتیاج به کمک داشتید اسمش رو صدا کنید، بهش
بهش بگید و وقتی که میخوابید به خواب شما میاد براتون توضیحات کافی رو میده و ساین و نشانه ای رو مقابل شما قرار میده، شما بتونید انتخاب درستی داشته باشید. از طرف دیگه با افرادی از اعضای خانواده که یک ماجراجویی رو شروع کرده بودن ممکنه بهش برسید. یعنی اگه این آدم کاری رو شروع کرده بود تو شهر و استان دیگری میتونید بهش برسید و کنارش باشید. اگه مهاجرت کرده بود میتونید بهش ملحق بشید. و البته با عزیزان اعضای خانواده که جز متولدین آب و باد هستن، یعنی تحت تاثیر یا خرداد یا تیر، مهر یا آبان یا بهمن یا اسفند هستن. گفتن حقیقت امسال به خانواده یکی از کارهایی که حتما باید مد نظر داشته باشید. اگر حقایق رو به خانواده نگید بعداً برای شما آرامش رو به هم میریزه. رازها و حقایق رو بگید، برخورد خواهد شد که اصلا انتظارش رو نداشتید، خوب خواهد بود. اما در مورد برگه تاروت با هم ببینیم که پیشنهاد و عدد شانس چه چیزی میتونه باشه. اول از همه عدد شانس شما رو 2، 5 و 9 نشون داده. این برگه ها نشون دهنده این اعداد هستن، برای شما خوبن. اگر در مورد مسائل مالی ارثیه‌ای وجود داره پیگیریش کنید. کمتر از 2 فصل از شروع این سال چینی به دستتون میرسه. باعث میشه که اگر وقت گذاشتید، هزینه کردید، حتی اگر ارثی به شما رسیده، حق شماست، برید پیش و نگران نباشید. برای شما قابلیت به دست آوردنش وجود داره. مسیرهای مهاجرتی شما عوض میشه، مقابله به مثل نکنید. عوض شدنش برای شما خوبه. این تغییر میتونه موفقیت بیشتری رو ایجاد کنه. پس بهتر هست که در جریانات مهاجرتی اگه چیزی عوض شد به فال نیک بگیرید. برای شما عزیزان مهربانانی که در سال میمون به دنیا آمدید. خب بریم به سراغ عزیزان مهربانانی که در سال خروس به دنیا اومدید. الان دارید سال تولد خودتون رو یا اون کسی که میخواید رو روی صفحه میبینید. امسال که سال مار چوبی هست، برای شما عزیزانم سالی هست که میتونه با تغییرات خیلی خیلی بزرگی همراه باشه. یه دفعه محیط زندگیتون عوض میشه، یه دفعه مجبور میشید یک ملکی رو بفروشید، کاری رو رها کنید، شغل جدید رو آغاز کنید، روابط کلاً تموم میشن، روابط جدیدی شروع میشن که اصلا انتظارش رو نداشتید، فکرش رو نمیکردید. اما در تمامی این مسیری که پیش رو هست بدونید که آدم‌های خوبی نزدیکتون هستن که از شما حمایت میکنن، آدم‌های مثبتی که خیر شما رو میخوان. پس بدونید درسته که زندگیتون کن فیکون میشه، همیشه تغییرات بد نیستن. تغییرات میتونن خوب باشن اگر در این مسیر بتونید کنار بیایید با همه چی. بنابراین پیشنهاد شده که آدم‌هایی که میخوان به شما کمک کنن رو حتما جدی بگیرید. بهتر هست امسال انعطاف پذیر باشید، چون هر چه راحت‌تر بگیرید جابجایی‌ها هم برای شما راحت‌تر میشن. بریم به سراغ کارت‌های اوراکل شما عزیزانم با هم ببینیم که برگه‌ها برای بخش کار و احساس و خانواده چه چیزی رو به شما پیشنهاد میدن. برای شما عزیزان به لحاظ مسائل کاری، اولا با افرادی که جز متولدین آب و باد هستن خیلی میتونه کارهای شما مسیر خوبی رو داشته باشه، جریانات خوبی رو داشته باشه. بعد از اون بدونید که در مورد موارد کاری، کارهایی که جمعی هستن، کارهایی که با خانواده هستن میتونن سودده باشن. این موارد برای شما مفید هستن. بدونید که یک چارچوبی که اعتماد به نفس شما رو پایین می آورده کنار میره و یک کاری توسعه پیدا میکنه. اگر یه مدتی بوده حتی با پول خیلی کمی یه شغلی رو راه انداخته بودید، یه کاری رو آغاز کرده بودید، بدونید امسال به نتیجه خوبی میرسه. با افرادی که جز متولدین تیر یا خرداد، مهر یا آبان یا جز متولدین انتهای بهمن تا انتهای اسفند هستن ارتباطات بهتر کاری رو دارید. امسال فضای شخصی بیشتری خواهید داشت. یعنی اگر کارتون عوض بشه محیط خودتون، آفیس خودتون و استقلال کاری خودتون رو خواهید داشت. سالی هست که دلایل و بهانه ها رو کنار میگذارید، شروع میکنید به تلاش کردن. امسال ممکنه در کار و یا مهارت پیروزی از آن شما بشه، فقط با یه خورده تغییراتی که میتونید ایجاد کنید. به لحاظ مسائل عاطفی با افرادی که جز متولدین آتش هستن ارتباطات خیلی خوبی میتونه شکل بگیره. اگر توی یکی از روابط شما یک سنگینی وجود داشته و آدم‌ها با بدگویی رابطه‌ای رو تموم کرده بودن و به هم زده بودن، امسال سال برگشت اون و تغییر در اون هست که میتونه هم برای خود شما هم برای فرد مقابل عاطفی خوب باشه. با افرادی که جز متولدین آتش هستن میتونید ارتباطات خوبی بگیرید، یعنی فروردین تا اوایل اردیبهشت یا مرداد تا اوایل شهریور یا آذر تا اوایل دی‌ماه. این برگه‌ای هست که بیماری پارتنر احساسی رفع میشه، مشکلات و بیماری‌ها و مریضی‌هاش تموم میشه و
چشم منفی از این ارتباط دور میشه، انگار که این رابطه میتونه یک حمایت بزرگتری از انرژی رو داشته باشه. در مورد موارد خانوادگی، با افرادی که جزء متولدین آتش و جزء متولدین باد هستن از اعضای خانواده رابطه خوبی رو میتونید ایجاد کنید. بحثی که با یکی از افراد خانواده که شخصیت خانمی بیشتر بوده، یه بحثی رو داشتید، به ناحق یه حرفی رو زده بود، یا این حرف رو پس میگیره یا از شما عذرخواهی میکنه. امسال همچین سالی برای شما هست و ارتباطات با خانواده، با افرادی که جزء متولدین فروردین، مرداد، آذر یا خرداد و مهر و بهمن هستن میتونه ارتباطات خوبی باشه. خبر صحیح و سالم برگشتن یکی از افراد خانواده رو میشنوید، خبر موفق شدن یکی از اعضای خانواده و یک سرمایه گذاری که یکی از افراد خانواده ابعاد خیلی بزرگی داشته این سرمایه گذاری شروع کرده بوده به نتیجه میرسه. اما با هم ببینیم از کارت های تاروت شما عزیزانم اینکه چه عدد شانسی رو برای شما میگه و پیشنهاد تاروت برای شما چی است. اول از همه عدد شانس شما رو 6 و 5 نشون داده. وقتی میگم عدد شانس، یا روز خاصیه، تاریخ خاصیه یا برج خاصیه. این دو عدد میتونن خوشیامون باشن برای شما. اگه نشانه از تکرارش رو دیدید بدونید براتون خوب هست. امسال سالی هست که استقامتی رو به دست میارید، قدرتی رو به دست میارید، التیام و درمان ممکنه برای شما اتفاق بیفته. مشکلاتی که برای کارتون وجود داشته از گره‌های اداری، قانونی و مالیاتی و حتی اگر مشکلاتی از حکم قانونی بوده میتونه رفع و رجوع بشه. آدمی که قول این رو داده بود که کمک میکنه، همراهی میکنه و دستگیر شما خواهد بود، بالاخره امسال این کار رو انجام میده. اگه یکی از افراد خانواده‌تون یا نزدیکانتون قول داده بود که سهمی از یک ملکی رو، سهمی از یک زمینی رو به شما میده، امسال سالی هست که میتونه به دست شما برسه. به خاطر اینکه کم کم آدم‌هایی که بدقول شده بودن این بدقولی رو کنار میگذارن، چون کارمای کارشون رو میبینن. برای شما مهربانان و عزیزانم که در سال خروس به دنیا اومدید. خب بریم به سراغ متولد سال بعدی، یعنی سال سگ. برای شما عزیزانم که در سال سگ به دنیا آمدید، سال خوبیه، به خاطر اینکه در مورد موارد تحصیل یا موضوع پول درآوردن اوضاع احوالات خوب میشه. اما در مورد مسائل عاطفی شما امکانش وجود داره که یک سری آدم به دنبال پهن کردن یه دامی باشن، بخوان اعصاب شما رو تست کنن و شما رو درگیر کنن. یعنی انگار میخوان مدام شما رو سیخ بدن، مدام شما رو اذیت کنن که شما ریاکشن نشون بدید. امسال سالی هست که مقابل آدم‌های کوتاه نظر و کوتاه فکر باید حتما صبور باشید، ساکت باشید. بدونید جلوی آدمی که نارسیسیسته و خودشیفته هست شما نمیتونید مقابله به مثل کنید. چرا؟ چون آخرشون میگه دیدی تونستم به حرف بیارمش. بله، انقدر که تو مخی تونستی به حرف بیاری، ولی شما باید امسال خونسرد باشید، باید آروم باشید. در غیر این صورت دعواهای غیر ضروری، روابط خانوادگی شما رو میتونه به هم بریزه. روابط دوستانه خیلی قدیمی شما رو که وفاداری خاصی در اون هست، متاسفانه به خاطر این یه نفری که گروهی که میخوان اذیت کننده باشن میتونه به یک نقطه از مشکل برسه. در پروسه قانونی هم همینطور مراقب باشید، کل نکنید. اگر آدم‌های باز دارن حرف مفت هم میزنن، شما فقط اون رأی آخری مثبت رو بگیرید، از دستشون خلاص شید، چون ممکنه براتون مشکل ایجاد کنن. امسال آرامش خودتون رو حفظ کنید، روی بخش مهربانیتون کار کنید. به خودتون بگید که اگه اون آدمه داره کرم میریزه، اون نقصی هست که خودش داره، اون کمبود و کاستی هست که خودش داره. بنابراین این مسئله رو از یاد نبرید. ببینیم برای شما عزیزانی که در سال سگ به دنیا اومدید، این مار چوبی روی کارت های اوراکل چه چیزی رو به شما پیشنهاد میده، به لحاظ کاری، به لحاظ موضوعات عاشقانه و به لحاظ مسائل خانوادگی. خب به لحاظ مسائل کاری، اول از همه با افرادی که یا جزء متولدین آتش یا خاک هستن ارتباطاتی میتونید بگیرید و این ارتباطات کاری میتونن خوب باشن، موارد شغلی موفقیت آمیزی هستن. بدونید کارهایی که رقابتی هست، هنری هست و زیبایی هست، امسال اتفاقا شکوفایی رو داره. ظرافت و زیبایی نظر شما و سلیقه شما امسال میتونه باعث موفقیت بشه، باعث دستاورد بشه. به لحاظ مسائل کاری در رقابت ها پیروز میشید، در رقابت ها اول میشید، حرف اول رو شما میزنید و بعد از اون بدونید که قطع کردن همکاری ریسکی که هر بار برای شما به جای مثبت بودن مشکل ایجاد کرده، اتفاقا یک تصمیم گیری بسیار خوبی هست که میتونید داشته باشید. یعنی اگر یه آدمای شما رو از یک کاری کنار گذاشتن ولی دوباره برگشتید اما اون ارج و قرب قبلی رو ندارید،
بهتر از کاملا ارتباط قطع بشه. اول از همه با اونهایی که جز متولدین سال ببر هستن میتونید ارتباط خوبی بگیرید. بعد از اون متولدین عنصر آتش و خاک هست، بنابراین فروردین و اردیبهشت، مرداد و شهریور و در نهایت آذر و دی‌ماه روابط کاری خوبی میتونه وجود داشته باشه. اما در بخش مسائل عاطفی برای شما عزیزانم، اول از همه با افرادی که جز عنصر آب و آتش هستن ارتباطات خوبی رو برقرار میکنید. افرادی هستن که چشم شما رو باز میکنن. به لحاظ احساسی اگر نفر عاطفی شما در کارهایی هست که ربطی به سلیقه، طراحی، دیزاینینگ، آرشیتکچر یا معماری داره، فرد عاطفی مقابل شما میتونه پیروزی هایی داشته باشه. شخصیت لانگ دیستنسی از سفر برمیگرده و به هم پیوستن های احساسی اتفاق میفته و به خصوص با افرادی به لحاظ عاطفی امسال خوب میتونید ارتباط بگیرید که جزء عنصر آتش و آبن، یعنی اسفند یا فروردین، تیر یا مرداد یا آبان یا آذر هستن. بدونید که امسال سال جادویی از تلپاتی های احساسی هست. انگار میتونید با فقط یه خورده انرژی گذاشتن یک معشوقه رو به سمت خودتون بکشونید. به لحاظ مسائل خانوادگی بدونید یک جادوی امسال وجود داره که انگار متوجه وجودش میشید. یک سنگینی، یک کارمایی از خانواده متوجه این میشید و احتمال داره که با برخی از افراد خانواده برای مدتی ارتباط رو قطع کنید، ولی به گذشته اونها هم فکر کنید که اونا چرا این کار رو کردن، چرا این سنگین رو ایجاد کردن، خودتون رو جای اونها هم بگذارید. با افرادی که جزء متولدین باد هستن ارتباطات خوبی میتونید داشته باشید، یعنی افراد خانواده‌ای که خرداد یا مهر یا بهمنی هستن. روابط خوبی برای شما دیده شده. بدونید که اگر یکی از اعضای خانواده میخواد که شما از طریق موضوعات انرژی درمانی، ماورایی، متافیزیک، روانشناسی یک مشکلی رو حل کنید، بعد بیرا نمیگه، به خاطر اینکه ممکنه مشکل شما در مورد این مسائل باشه و حل بشه. یعنی شما ممکن آدم منطقی باشید، ولی خب جریانات متافیزیکی تو زندگیتون هست. اگه یکی از اعضای خانواده میگه بیا من تو رو ببرم پیش هیلر، ببرم پیش انرژی درمان، و حرفش گوش بدید، ممکن از این سنگینی میتونید ساده‌تر خلاص بشید. اما از برگه های تاروت با هم ببینیم که عدد شانس شما چه چیزی هست، چه عددی هست، و بعد از اون هم پیشنهاد تاروت رو ببینیم. عدد شانس شما رو با عدد 1، 2 و 5 نشون داده. اینها عددی هستن که حالا میتونن روزش، ماهش و کلا عدد خوششانسی شما باشن. بدونید که پیشنهاد شده حتما استعدادها و مهارت‌ها رو جدی بگیرید. نذارید یه سری آدم به شما بگن که نه این ایده که حالا 2 روز دیگه خودشون میخوان برن همون ایده رو پیاده سازی کنن. شما اگر یه ایده کاری دارید خودتون پیاده سازیش کنید، دیگران سوء استفاده میکنن. در مورد مسائل پولی خانوادگی پیگیر باشید، چون ممکنه ارث خانوادگی که اصلا حق شما هست یه سری آدم میخوان از شما بگیرن، ولی اگر از حالا تا 2 فصل از شروع سال چینی تلاش کنید، این تلاش شما باعث میشه که در مورد مسائل مالی، ارث و میراث به دست شما برسه، با زیرکی شما، با پیگیری شما و با وقت گذاشتن شما. مسائل قانونی امسال حل میشن ولی با جریمه های بزرگ. موضوعات مالیاتی حل میشن ولی با پرداختی های بزرگ. عوضش خلاص میشید از این جریان. برای شما عزیزان مهربانانم که در سال سگ به دنیا آمدید. اما بریم به سراغ شما عزیزانم که در سال خوک متولد شدید، که الان روی صفحه دارید میبینید متولدین سال خوک این سالها هستن، چه برای خودتون چه برای عزیزی که میخواید در موردش مطلع بشید. اول از همه سال خوک اگر هستید بدونید که سال مار چوبی بهترین سال برای شما هست. یعنی از شانس و نعمت و اتفاق خوب و گرهگشایی و پول و هر آنچه که بخواید مقابل شما قرار میگیره. ولی باید بدونید شما که خوک هستید، این مار یعنی آدم‌هایی هی میخوان در مقابل موفقیت‌های شما یا به روی خودشون نیارن، یا اینکه مثلا بگم چیزی نیست که مثلا ما میتونستیم. شما عصبانی نشید، اینا همه از حسادته. اگر شما بتونید مقابل حسادت‌ها سکوت کنید، امسال سال خوبی میشه. اگر شما بتونید با آدم‌هایی که قوی هستن ولی یه خورده آدم‌های مغروری هستن، برید تو کارشون، برید باهاشون وارد ارتباط و کانکشن بشید، اتفاقا همونا میشن قدرت شما. فقط امسال باید حواستون باشه که از هر سوراخی میتونید پول در بیارید، از هر ایده‌ای میتونید پول به دست بیارید. پس اصلا فرصت‌های نو رو از دست نگید که نه من دیگه الان به سطح، هیچ وقت سطح اونقدر بالا نیست، همیشه راهی داره. خب شما برید به سراغش و بدونید که میتونه براتون خیلی هم خوب باشه. اما بریم به سراغ کارت‌های اوراکل روی طبیعت با هم ببینیم که کارت‌ها در مورد مسائل کار، موضوعات احساسی و موارد خانوادگی شما چی رو نشون میدن.
اول از همه به لحاظ مسائل کاری شما با افرادی که جزء متولدین آتش و تحت تاثیر وعده‌های باد هستن میتونید ارتباطات خوبی داشته باشید. یعنی با عزیزانی که فروردینی، مردادی یا آذری یا خرداد و مهر و بهمن هستن میتونید ارتباطات خوب رو داشته باشید. بعد از اون بدونید کارهایی که ریسکی هستن، کارهایی که خیلی توی خطر بودن و هستن، اتفاقا امسال خیلی خوب هم جواب میدن، خیلی بهتر میتونن نتیجه بدن. پیدا کردن گنج، پیدا کردن یک سرمایه اتفاقی، توی مزایده پیروز شدن، به بودجه مد نظر رسیدن، اتفاقهای کاریه که میتونه برای شما رخ بده. اگه پرونده قضایی قانونی دارید، حالا این مالی ربوده شده، دزدیده شده، برداشته شده، ولی حق با شما هست، امسال اون سالیه که میتونید حق خودتون رو پس بگیرید. به لحاظ کار این مسیر هم میتونه جلو بره. امسال سالیه که باید برای اون چیزی که میخواستید همیشه مجوز بگیرید، این مجوز رو هم اخذ کنید، این مدرک رو هم اخذ کنید، به خاطر اینکه میتونه توی زندگیتون تغییرات خیلی مهمی ایجاد کنه. پایان پرونده های قضایی منفی هست، اتمام کارهایی که گیر کردید از گذشته توشون هست و میتونه این باشه مدام اگر ظرف 1 سال گذشته هدر رفته انرژیتون، همش بیکار بودی، گفتی خدایا پس کی میشه من این پتانسیل و نیروی درونم بدم بیرون، امسال همون سال برای شما خواهد بود. اما در مورد مسائل عاطفی شما امسال لبه مرز قرار دارن. امکانش هست که اگر یک لحظه در یک جمله خونسردی رو از دست بدید و یه دفعه در مورد مامان امینا و مامان تینا و مامان شونینا حرف بزنید، یه دفعه همه چیز خراب بشه. خیلی مهمه که در مورد مسائل عاطفی خونسرد باشید، آروم باشید. یک بلوایی به پا میشه که اصلا باورتون نمیشه. اما با افرادی که جز متولدین آب و البته کمی تحت تاثیر آتش هستن ارتباطات خوبی خواهید داشت. میتونه اسفند یا فروردین باشه، تیر یا مرداد باشه، یا آبان یا آذر باشه. ارتباطات با این افراد به لحاظ عاطفی بهتر هستن. در تصمیم گیری های احساسی نفر مقابلتون رو تحت منگنه و فشار قرار ندید. این فشار باعث میشه که روابطتون تلخ بشه. در حالی که این برگه تمساح فرصت دادن هست، اگر یه آدمی امسال در این سال مارس چوبی میخواد برگرده به سمت شما، بهش فرصت بدید، بهش وقت بدید، بدونید که این صبر شما و این فرصت شما میتونه نتیجه خوبی رو داشته باشه. اما در مورد مسائل خانوادگی، اول از همه با فردی که جز متولدین خاک و باد هست، امسال از خانواده فردی هست که سازش بیشتری باهاش دارید، درک بیشتری نسبت به شما پیدا میکنه. اگه باهاتون بد حرف میزده، اگه اصلا درکتون نمیکرده شغل شما رو، فعالیت شما رو، امسال سالی هست که درک بیشتری خواهد داشت. فرصت خرید و فروش و معاملات با خانواده رو دارید، یعنی از طریق اونا میتونید یک بیزینس واردات و صادرات راه بندازید. یکی از اعضای خانوادهتون که کارهای موسیقی، نویسندگی و کاری که مربوط به معروف شدن انجام میده، حالا سوشال میدیا هست، یوتیوبر بودن هست، اینستاگرامر بودن هست، تو این کارها خیلی پیشرفت میکنه و شما میتونید پشت همه این موفقیت ها باشید و کمکش کنید. شخصیتی که مغرور بوده از افراد خانواده، امسال یه اتفاق بدی براش میفته که برمیگرده. درسته که عذرخواهی نمیکنه، ولی کاملا میفهمید که وای چقدر الان شیشش گروه نهشه و چقدر کارما براش اتفاق افتاده. اما با افرادی از خانواده که جز متولدین اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مهر یا بهمن هستن، ارتباطات میتونه بهتر و یا مثبت‌تر بشه. بریم به سراغ کارتایی از تاروت که با هم ببینیم عدد شانسی شما چی هست و اینکه بعد از اون با هم ببینیم کلا چه پیشنهادی به شما میده. عدد شانسی شما رو با عدد 3 و بعد از اون عدد 9 نشون داده. این اعداد برای شما میتونن مثبت باشن، میتونن روشن باشن، حالا یا این ماه‌ها هستن که خوبن یا این عددها شانس هستن. به هر حال مسیر مهاجرتی میتونه تغییر کنه، این تغییر رو بپذیرید. فکر نکنید که مثلا الان این راه مهاجرتی عوض میشه دیگه اون خواسته هاتون، آرزوهاتون دیگه به دستتون نخواهد رسید. از طرف دیگری سالی هست که بارداری یا باروری هست، یعنی امسال میتونید برداشت کنید. وقتی میگیم بارداری صرفاً برای پرگننسی و باردار شدن فرزند نیست، بلکه نطفه کاری اگر امسال بسته بشه همین امسال هم نتیجه میده. پس یا شانس فرزندآوری هست، بهبود فرزند هست، مهاجرت فرزند هست، راهی برای آزادی و قدرت فرزند هست. به هر صورت یکی از کارتایی است که نشون داده احتمال اینکه یک نطفه به نتیجه برسه و یک صبری جواب بده امسال براتون دیده شده. حمایت های شخصیت خانم سمبالایی هم امسال خیلی خوبه. مقابله به مثل باهاش نکنید، باهاش مهربون باشید، خودتون شانستون کم میشه. این آدم شانس زندگی شماست، محبت و عشق و تراوت زندگی شماست. پس بدونید که حضورش خوبه و ارتباط باهاش میتونه مثبت بشه. برای شما عزیزان مهربانانم که در سال خوک به دنیا آمدید. خب بریم به سراغ متولدین سال موش.
برای شما عزیزانم که الان دارید سال تولد رو میبینید، سالهایی که مربوط به سال موش هست روی صفحه، چه برای خودتون میخواید ببینید چه برای که از عزیزان، بدونید که امسال که سال مار چوبی هست روی موش تاثیر خوبی داره. خلاقیت ها بیشتر میشه، روزنه های امیدواری باز میشه، همه چیزهایی که قبلا یه بار فرصتش به یه نحوی از دست رفته بوده امسال از یه طریق دیگه جبران میشه. مثلا یه آدم احساسی رو از دست دادید به خاطر خیانت خودش، به خاطر دروغگویی خودش، امسال یه کاراکتری میاد که خیلی اتفاقا بیشتر به دلتون میشینه. یعنی اینکه در روابط عاطفی شما یک دوره انگار عوض شده و به دوره جدیدی دارید وارد میشید. ولی امسال جز سالهایی هست که شما نباید ریسک کنید. اگر ریسک کنید یه سری آدم هستن که همیشه جلوترن، همیشه زبلترن، همیشه ممکنه که آدمای دروغگوتری باشن، آدمایی هستن که 10-15 قدم جلوتر. کار ریسکی براتون خوب نیست، چون این آدما شما رو ممکنه تارگت کرده باشن. امسال جز سالهاییه که ممکنه یک چیزی از شما ربوده بشه، دزدیده بشه، مگر اینکه حواستون رو جمع کنید. توی خلاقیت ها یه دفعه انقدر هیجانی نشید، توی مسافرت ها یه دفعه از خود بیخود نشید. یک چیزی ربوده میشه و برداشته میشه که متاسفانه بعداً نمیشه کاریش کرد. امسال از اون سالهایی هست که برای تک تک کارهاتون باید برنامه‌ریزی داشته باشید. میخواید فردا صبح پاشید برید یه جایی زودتر بلند شید برید. میخواید مثلا یک ویزایی رو درخواست بدید، خیلی خیلی عقب‌تر باید درخواستش بدید. بدونید امسال همه چیز بدون برنامه‌ریزی برای شما ممکنه خطری باشه. اما برای شما عزیزانی که سال موش به دنیا اومدین، ببینیم که از کارت اوراکل در مورد مسائل کار و احساسی و خانوادگی چه چیزی رو براتون پیشنهاد میده. اول از همه به لحاظ مسائلی که مربوط به کار میشه، با افرادی که جز متولدین آتش و باد هستن میتونید ارتباطات خوبی رو برقرار کنید. بعد از اون اگر شما جز کارهایی هستید که برای توریسم هست، برای وقتی میگم خدمات و توریسم تمام زیر شاخه هاش هست، یعنی موضوعات رستوران هست، کافی شاپ هست، هر چیزی که خدمت به توریسم باشه یا خودش باشه، از تور بستن است، تمامی اینها رونق داره امسال. یا این کارها کارهایی هستن که میتونن به شما جواب خوبی رو بدن. اما امسال اگر توی کار زیادی حساس باشید یا خیال پردازی داشته باشید ممکنه به نتیجه نرسید. مثلا یه نفر میگه که نه تو نباید از این راه بری به خاطر اینکه این راه این مشکل داره، مدرک و سند هم داره. شما میگید وای نه الان به من برخورد، من الان دیگه ناراحت شدم. نباید ناراحت بشید به خاطر اینکه به خودتون آسیب میرسونید. در کارهای قرار میگیرید که مقابل آدم‌ها بودن و در جمعیت بودن هست، استرس نداشته باشید، نروز نشید، اتفاقا براتون خوبه. دست به کارهای با برنامه‌ای که بزنید مثل یک مسیر جادویی میشه. به لحاظ موارد کاری اگر چشم انتظار یک ارسیه‌ای بودید که به دستتون برسه، اتفاقا امسال به دستتون میرسه و اون ایده شغلی خودتون رو میتونید پیاده سازی کنید. دانشگاهی که دوست داشتید ثبت نام میکنید و مهارتی که دوست داشتید رو شروع به یادگیری میکنید. استقامت در کار کلید موفقیت شما هست. نه که 2 روز فعالیت کنید بعد 4 روز خسته بشید بگید من که کار کردم چرا به نتیجه نرسیدم. این نتیجه خوب نیست. یک موش واقعی تا زمانی که به هدفش نرسه هرگز متوقف نمیشه. اما با افرادی که جزء متولدین فروردین، مرداد، آذر یا خرداد، مهر و بهمن هستن ارتباطات کاری خیلی خوبی میتونید داشته باشید. در مورد مسائل احساسی اول از همه روابط میتونن گسترده بشن. شانس بالایی از اتفاقات ازدواج طوری ممکنه به وجود بیاد. حتی اگه الان در هیچ ارتباطی هم نیستید این شانس وجود داره که امسال دفعه تموم بشه، جریانات تنها بودن شما تموم بشه و دایره خانوادگی گسترده بشه، یعنی ازدواج کردن باشه. یک فردی که بسیار منظم هست، خیلی آن تایم هست و اصلا اهل این نیست که آدم‌ها رو بازیچه قرار بده. این فرد به لحاظ مسائل عاطفی ورود به زندگیتون داره. انتظارات بالا رو به لحاظ احساسی از نفر عاطفی کم کنید، به خاطر اینکه باعث میشید همش فکر کنه که خب من الان اشتباه کردم، نمیتونم بهش حرفی بزنم، پس رابطتون سرد میشه، دور میشه و ناامیدتون میکنه. یک رابطه اگر به نقطه کسالت آوری رسیده بوده دوباره میتونه گرم بشه اگر روی مسائل سکشوال و روابط جنسی و سفرها با این پارتنر کار کنید. و کلا هم با شخصیتی که جزء متولدین خاک هست، یعنی تحت تاثیر انتهای فروردین تا انتهای اردیبهشت، انتهای مرداد تا انتهای شهریور یا انتهای آذر تا انتهای دی ماه هست، انگار میتونید روابط احساسی بهتری رو داشته باشید. به لحاظ مسائل خانوادگی بدونید که افرادی که جزء متولدین آب هستن از افراد خانواده اتفاقا روابط خوبی امسال با شما دارن. بعد از اون سالی هست برای استراحت بیشتر، دیدن خانواده، تمام شدن دلتنگی ها. بیماری یکی از افراد خانواده که تمام میشه ولی با یک عملی، یعنی یک تصمیمی گرفته میشه و بعد یک بیماری رفع و رجوع میشه و حل میشه.
آشتی کردن هایی که خیلی وقت بوده شما حتی پیش قدم شده بودید ولی این فرد از اعضای خانواده میگفته نه من نمیخوام و تاقچه بالا میذاشته، این فرد از اقوام و اعضای خانواده از این تاقچه میاد پایین و بالاخره ارتباطات تبدیل به آشتی میشن. با فردی که جز متولدین تیر آبان و اسفند هست به لحاظ خانوادگی ارتباطات خوبی میتونید بگیرید. اما بریم به سراغ کارتی که در مورد شانس شما هست یا اینکه کلا پیشنهاد تاروت برای شما چه چیزی هست. اعداد شانس شما 12، هر دو برگه 12 هستن، پس میتونه 1 و 2 رو هم شامل کنه. اینها عددهای شانس شما هستن. امسال در زمانی که خیلی دیسپوینت و ناامید هستید یک ویش یا یک آرزو برای شما برآورده میشه. کارت حاجت هست. در مورد آرزوهاتون با بقیه حرف نزنید. کوچکترین پیشرفت رو به بقیه نگید. تا زمانی که جای پاتون کامل محکم نشده هیچ چیزو به هیچ کس نگید. انقدر مردمان انرژی بدی از نفرت و هیت دارن که باورتون نمیشه. در مورد آرزویی که دارید، آرزو کردن امسال اتفاقا چیز خوبیه، ولی آرزوها رو به لحاظ منطقی یا پرکتیکال و عملی پیاده سازی کنید. اینجاست که شما متوجه میشید که فقط حرف زدن مهم نیست. همونطور که از بقیه هم دیدید حرف باد هواه، عمل کرد مهمه. در عمل کرد پیروزی، موفقیت، رضایت، انتخاب شدن و ارتقا رو میبینیم. برای شما عزیزان و مهربانانم که جزء سال و متولدین موش هستید. اما متولدین سال گاو عزیزم که الان روی صفحه دارید سال تولد رو میبینید و سالهایی که مربوط به سال گاو هستن. امسال یک سال خیلی آرومی برای شماست. یعنی اینکه کارها آروم انجام میشه، دعوا مرافع تموم میشه. آدمهایی که برخلاف اینکه خود شما سال گاو به دنیا آمدید میومدن حمله میکردن، امسال اونا آرومتر هستن، پخته تر هستن، حرفای شما رو بیشتر گوش میدن. حرف شما خیلی برو داره همه جا و این یک مسئله خیلی خوبی هست. ولی سالیه که یه خورده باید سرسختی و لجبازیتون رو که خیلی لجبازین، یعنی اصلا بیش از حد لجبازین، ولی در سال مار چوبی اگه لجباز باشید به نفع خودتون نیست. مگه نمیخواید اوضاع خوب باشه، آروم باشه، قشنگ باشه، همه چیز گل و بلبل باشه؟ لجبازی نکنید. لجبازی کردن برای شما ممکنه حتی باعث بشه که از کار بیرون بیاید، به خاطر لجبازی از روابط بیرون بیاید، یه دفعه تصمیم بگیرید که بعداً پرای خودتون هم بریزید وای من چرا این کارو کردم. بنابراین شما که جزء سال گاو هستید امسال همه چی خیلی آرومه، خیلی گل و بلبله، فقط نباید لجبازی کنید. کنار بیاید با موضوعات، حتی اگر حق با خود شما هست آروم. نمیخواد یه دفعه لج کنید، تمام درای مکالمه رو ببندید، از این کارا نکنید. اما بریم به سراغ کارتای اوراکل شما متولدین سال گاو ببینیم که در مورد مسائل کار، موضوعات عاشقانه و خانوادگی چه چیزی رو نشون میده. اول از همه با افرادی که تحت تاثیر آب و باد هستن ارتباطات بسیار خوبی به لحاظ کاری میتونید برقرار کنید. کارهایی که مربوط به اعتماد به نفس و کنکاش و تحلیل هست، کارهایی که مربوط به ارائه دادن یک چیزی هست، انجام یک پروژه هست، تکمیل کردن یک چیزی هست، اتفاقا امسال خیلی پیشروی داره. اگر شما در کارهای ورزش هستید و کارهایی که کمک به دیگران میتونه انرژی درمانی باشه، میتونه منظور مثلا کارهای پزشکی باشه یا موضوعاتی که برای مشاوره باشه. این کارها رو اگر دارید اتفاقا پیشرفت خواهید داشت. اگر شما جز افرادی هستید که نزدیک به بازنشستگی هستید، بله امسال تاییدیه بازنشستگی است، راحت شدن و خلاص شدن از فشار کاری قدیمی هست. مدیتیت کردن امسال قبل از هر کاری خیلی واجبه. ممکنه توی کار آدم‌هایی بخوان همه شما رو عصبی کنن، مدیتیت داشته باشید، ورزش کوچولو، نرمشی داشته باشید. یه چیز کوچولویی که تو خونه انجام نمیخواد حالا بیرون برید، همون تو خونه یه رو 20 دقیقه توی خونه نرمش کنید، براتون خوبه. ورزش تو کارتون هم میتونه مغزتون رو راه بندازه. سالی هست که تفریحات بین کار خیلی زیاد هستن، مسافرت‌ها براتون بیشتر. بر همین گفته بود که خیلی سال، یعنی تاثیر مار چوبی اینطور هست که خیلی سال آرومی هست و میتونه خیلی خوب باشه. همچین سالی هست تصمیم گیری ها رو اگه میخواید انجام بدید مشورت کنید. مشورت خوبه، اگر هم آخرش هم کار خودتون کرد اشکال نداره، ولی مشورت بکنید، بدونید که برای شما چه آپشن هایی وجود داره. با افرادی که جزء متولدین خرداد یا تیر، مهر یا آبان یا جزء متولدین بهمن یا اسفند هستن، ارتباطات و کانکشن های کاری میتونن خوب باشن. شغل هایی که مربوط به رفت و آمد، سفر و این طرف و اون طرف رفتن هست میتونن پیشروی و پیشرفت هم داشته باشن.
به لحاظ مسائل عاطفی یا سنگینی وجود داره در کلام و گفتار شما و فرد احساسیتون، یا انگار شما انعطاف پذیری فرد مقابل رو میبینید فکر میکنید سست شده، خودتون انعطاف پذیری دارید و مهربان میشید فکر میکنید خودتون سست شده. هیچکس سست نشده. سعی کنید با فرد احساسی با ملاطفت حرف بزنید، سعی کنید درکش کنید تا درک بشید، بهش فضا بدید تا به شما فضا بده. بدونید اگر یه چیزی رو میگه به خاطر خودتونه، به خاطر حرفها امکان داره، به خاطر یه حرف خیلی تلخی که شما ممکنه بزنید امکان داره رابطه رو تموم کنید. خیلی حواستون باشه. با افرادی امسال با اولا خود این کارت بلک اسید هست یا دانه سیاه هست، یعنی شما امسال وابستگی به عنصر خاصی ندارید. روابط عاطفی با هر کسی میتونید داشته باشید، اما با شخصیتی که صدای زیبایی داره، قد و قامت نسبتا متوسطی داره و شخصیتی هست که خورده سخت هست تفهیم شدن حرف بهش و شما سخت این آدم رو درک میکنید. یه مقدار مدل حرف زدنتون رو با هم عوض کنید، اتفاقا یک ارتباط بسیار خوبی میشه. پس امسال سالیه که شما خیلی دربند و درگیر عنصرها نیستید. با هر کسی انقدر که سال خوبیه برای شما میتونید رابطه عاطفی برقرار کنید، به شرط اینکه بر روی چاکرای گلوی خودتون کار کنید، حرفها و صحبت‌های قشنگ بگید و قشنگ گوش بدید به صحبت‌ها. در مورد مسائل احساسی اگر در یک رابطه هستید، تحصیل یا کار فرد مقابلتون پیشرفت میکنه و امکان بارداری و صاحب فرزند شدن با شخصیت عاطفی هم هست. اما در مورد موارد خانوادگی احتمال ارتباطات بهتر با کسی که جزء متولدین خاک و باد هست، یعنی تحت تاثیر اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مهر یا دی یا بهمن هست رو خواهید داشت. روابطی که میتونه با این فرد مثبت باشه، مساعد باشه و این عضو از اعضای خانواده امسال به شما نزدیکتر میشه. به لحاظ مسائل خانوادگی یک گنج امکان داره امسال پیدا بشه. اگر که شما و خانواده‌تون جزء اونایی هستید که در حال کندوکاوی هستید برای جستجوی گنج، امسال سالی هست که بهش میرسید. چیز با ارزش خانوادگی که یک دفعه پیدا میشه و البته ثروت دیرهنگامی که 10 یا 12 سال هست مونده بالاخره پخش میشه. این برگه هست که جریمه ها، پرونده های قانونی و قضایی منفی که کل خانواده شما رو درگیر کرده میتونه به اتمام برسه. در مورد عدد شانستون و کلا پیشنهادات از کارت تاروت با هم ببینیم برای شما مهربانان و عزیزانم که چه چیزی رو در برگه نشون میده. اعداد شانس شما عدد 1 و 3 و 2 رو میتونه نشون بده، اعدادی که برای شما خوش شانسی میارن یا روزها و تاریخهایی هستن که خوبن. بدونید که پیشنهاد شده برنامه‌ریزی بلند مدت داشته باشید، تنبلی نکنید. درسته که همه چیز چیل و آروم از امسال، قرار نیست شما تنبل باشید. شما قراره یک تایم تیبل برای خودتون معین کنید و روی اون کارا رو انجام بدید. فکر نکنید که میگید حالا یه خورده استراحت کنم. نه، الان وقت تلاش و کوشش شماست، چون همه چیز خیلی در مسیرتون همواره، باید ازش استفاده کنید. اگر در مورد موندن و رفتن در یک محیطی تردید دارید، اینجا به شما پیشنهاد مهاجرت داده شده. یعنی در ازای اینکه در یک محیطی بمونید و خودتون رو محدود کنید، برید به سراغ ماجراجویی، برید به سراغ سفر کردن. امسال اون سالیه که با سفر همه چیز خیلی بهتر میتونه براتون به وجود بیاد. حتی نبود شما در یک محیط باعث خوششانسیتون ممکنه بشه. برای شما عزیزان مهربانم که در سال گاو به دنیا اومدید. خب بریم به سراغ متولدین سال ببر عزیزم. الان که دارید روی صفحه میبینید سالهای تولد شما یا اون فردی که برای شما عزیز هست رو، بدونید که امسال سالی هست که شما پیشرفت‌های خوبی رو دارید، ولی یه خورده چالش‌های کوچیک و بزرگی وجود داره، ممکنه سرعت موفقیت شما رو کم کنن. اگر که سرعت موفقیت شما کم بشه، شما ممکنه نروز بشید، ولی نروز نشید، عصبی نشید. از یک آدمی که همیشه کنار شما هست، همیشه همراه شما هست کمک بگیرید، چون میتونه خیلی از این موانع و مشکلات یعنی همیشه دروازه‌ای وجود داره، فقط شما هستید که باید بازش کنید و قدم به بیرون بگذارید. امسال به شما پیشنهاد شده که بهتر هست در مورد تصمیم گیری ها شراکت داشته باشید، مشورت داشته باشید. مشورت کردن میتونه شما رو از تمامی این سنگای کوچولویی که توی مسیرتون انداخته میشه هم خلاص کنه، رها کنه. به خصوص اگر میخواید سرمایه گذاری های بزرگی رو داشته باشید، با آدم های متخصص مشورت کردن شما رو نجات میده. در بخش عاطفی این سال مار چوبی ممکنه خورده تاثیرگذاری بدی روی احساسات شما بر جای بگذاره. امکان داره پرخاشگری داشته باشید، امکان داره که مثلا بخواید آدم‌ها رو همش مقصر بدونید، قضاوت کنید. اول از همه بدونید که ممکنه یه چیزی از هورمون‌ها و ویتامین‌های بدن شما ریخته باشه به هم، اون رو بررسی کنید و بعد از اون اگر احساسات رو کنترل نکنید، یه سری آدم از شما دلخور میشن که شما اصلا نیازشون دارید، نه حالا دوستشون فقط دارید، نیاز به حضورشون دارید.
کنید. پس در مورد این موضوع حتما دقیق بشید. بریم به سراغ برگه های اوراکل شما عزیزان سال ببر، با هم ببینیم در زمینه کار و شغل، موضوعات احساسی و خانوادگی چی به شما میگه. اولا با افرادی که جزء متولدین خاک و باد هستن ارتباطات کاری بسیار خوبی میتونید داشته باشید و البته زمینه کاری که مربوط به تحصیل هست، مربوط به گرفتن دکترا، مدرک یا بالاتر رفتن هست، امسال در این کارها موفق هستید. اگر میخواید برای کارتون یک مدرک بالاتری رو بگیرید تا پیشرفت کنید، دقیقاً همین اتفاق هم میفته. در کارها حقیقت رو بگید، حتی اگر شما میدونید که ممکنه مقصر شناخته بشید یا ممکنه مثلا به شما بگن که از شما بعید بود یا مثلا میترسید یه چیزی رو از دست بدید. اتفاقا اگر حقیقت رو بگید، سالی هست که برای شما خیلی هم بهتر هست. گوش شنوا باشید، بیشتر گوش بدید در محیط کار، چون همین گوش دادن ها باعث میشه یک جا بتونید حقتون رو راحت در مسیر کاری بگیرید. در مورد شراکت ها خیلی گیر ندید، استرس ندید به اطرافیان. فکر نکنید که فقط خود شما میتونید کارها رو تکمیل کنید. به آدم ها فرصت بدید. با افرادی که سال موش هستن امسال کار میتونه خوب باشه، چون این کارت موش هست. در وقت نادرست درخواست نادرستی از کار نداشته باشید. یعنی اینکه اگر خود شما میدونید کارتون حداقل باید 3 یا 4 ماه زمان ببره تا به یک نقطه اولیه برسه، پس خیلی عجول نباشید، خودتون رو فقط ناامید میکنید. و اگر توی کار میخواید درخواست بدید برای ارتقاء شغلی، برای ارتقاء پولی، باید صبر کنید. عجول بودن هیچ نمیتونه به شما کمک کننده باشه. اما در مورد اینکه چه افرادی میتونن برای شما مفید باشن، متولدین خاک کمی تحت تاثیر وعده باد، یعنی اردیبهشت تا اوایل خرداد، شهریور تا اوایل مهر یا دی تا اوایل بهمن. به لحاظ مسائل احساسی، افرادی جز متولدین آب و آتش میتونن برای شما مفید باشن، یعنی اینکه با این آدم ها میتونید بیشتر انس بگیرید، اخت بگیرید. سالی هست که نفر احساسی که یک تایمی شما حمایتش میکردید امسال از شما حمایت میکنه، یعنی انگار میخواد دینی رو ادا کنه، یک عذاب وجدانی داره، ازش کمک بگیرید. حتی اگر ازش دل سرد هستید، کمکاش رو استفاده کنید. روابط احساسی که دارید و یه خورده عجیب و غریب شده و باعث عصبی شدن شما هست، بدونید شفافیتی درش رخ میده و حرفای بازگو میشه که شاید انتظارش رو نداشتید، ولی حداقل بهتون کمک میکنه برای تصمیم گیری درست. فضولی کردن آدم ها رو در بخش عاطفیتون میبینیم، سعی کنید دست اونها رو کوتاه کنید و روابط عاطفی با افرادی که جز متولدین آب و آتش هستن، یعنی اسفند یا فروردین، تیر یا مرداد یا آذر یا آبان هستن، میتونه برای شما خوب باشه. اما به لحاظ خانوادگی، اول از همه موضوعات پشت پرده خانوادگی برای شما رو میشن میفهمید که خب چه افرادی داشتن اینجا موش میدوندن، چه افرادی از خانواده داشتن سنگینی و مشکل ایجاد میکردن. احساس پوچی که خانواده به شما داده بودن رو، سرمنشأش رو کشف میکنید، از اون آدمی از اقوام فاصله میگیرید. کلا یک سری روابط امسال از خانواده تموم میشه و میره پی کارش، به خاطر اینکه باعث میشدن شما انرژی هاتون بیاد پایین. در مورد شایعی که نسبت به خود شما یا خانواده است، برخوردهای خیلی جدی نداشته باشید. خود اون آدم‌ها رسوا میشن و به جزای کارشون میرسن. موضوعات ماورایی در بین افراد خانواده شما هست که خیلی جدی نمیگیرید، یعنی ممکنه شما میدیوم باشید، ممکنه شما هیلر باشید، قدرت جذب بالا داشته باشید، توان استفاده از الهام و تلپاتی رو داشته باشید. این از خانواده به ارث رسیده. اگر باور نمی‌کنید، برید با یکی از افراد خانواده موضوع رو بگید، میگه منم مثلا همسن تو بودم اینطور بودم، منم قبلا اینجور بودم، پس میتونید ازش استفاده کنید. اما با افرادی که جزء متولدین آب هستن، یعنی تیر یا آبان یا اسفند هستن، میتونید ارتباط خانوادگی بهتری رو برای خودتون داشته باشید. آشنا کردن یک نفر با خانواده یا یک نفر رو به جمع خانواده بردن رو هم میبینیم. اما برای شما عزیزان با هم ببینیم که عدد شانس شما مهربانان چه عددی هست و کلا پیشنهاد تاروت چی هست. عدد شانس رو 6، 8 و 3 نشون داده و کلا هم پیشنهاد این هست که در هیچ کاری امسال کم نیارید. کم آوردن شما مصادف هست با یه آدم دیگه ای که میگه آخ جون من الان میرم جاشو میگیرم، آخ جون من الان میرم پوزیشنش رو میگیرم. مراقب باشید و بدونید که هر کاری که امسال درش تلاش کنید، یا در برج 6 یا 6 ماه بعد از شروع سال چینی، برای شما اتفاقهای خوبی رو به وجود میاره. پولهای قابل توجه امسال به دستتون میرسه، پولهایی که باعث میشه مراسم عروسی و ازدواجی که گرفته نشده انجام بشه، دارایی که نتونسته بودید بقیه‌اش رو بخرید، سهمتون رو بگیرید، اون سهم رو میگیرید. و بدونید سالی هست که برای پرگننسی و بارداری اتفاقا سال خوبیه، یا فرزند مشکلش حل میشه، یا بارداری ایجاد میشه، یا نطفه کاری که میخواستید ببندید و کاری رو ایجاد کنید برای خودتون، امسال هم میتونه اتفاق بیفته. برای شما عزیزان و مهربانانم که در سال ببر به دنیا اومدید.
خب بریم به سراغ شما عزیزانی که در سال خرگوش به دنیا آمدید یا در سال گربه. هر دوی اینها رو میتونید حساب کنید، چون بعضی از فرهنگ ها اون حالا چینیش میگه خرگوش، ولی خب اگرم گربه هست در فکر کنم در سالهای خودمون میگیم گربه. میتونید این رو الان گوش بدید. برای شما عزیزان هست، سال تولد روی صفحه نوشته شده. امسال سال خیلی خوبی برای شما هست. اتفاقا آدمایی که میخوان شما رو اذیت کنن سریعا خودشون به چاه و چاله میافتن، زورشون به شما نمیرسه. آدمایی که میخوان شما رو محکوم کنن خودشون قبلش محکوم میشن. افرادی که به شما بدهی دارن، با اینکه با دوز و کلک بدهی رو تا به اینجا رسونده بودن به شما پرداختی دارن. و در نهایت اگر شما بدهی‌های بزرگی دارید، دوست داشتید که یک سالی باشه این مار چوبی که بدهی ها پرداخت بشن و قدرت خرید بالاتری داشته باشید، همین اتفاق هم میفته. سالی که اگه یک کوچولو تلاش کنید توی آزمون و امتحان و گرفتن یک مجوز و گواهی نامه، شما نفر اول هستید. اتفاقا خیلی میتونید پیشرفت در این زمینه داشته باشید. اما یک مقدار سعی کنید برای کارهای تازه‌ای که به شما پیشنهاد میشه یا روش‌های جدید مقاومت رو بذارید کنار. یعنی قبول کنید که شاید بعضی از کارهایی که شما قبلا با روش خاصی انجام میدید مثلا خیلی خوب نبودن، چون ازشون نتیجه خوبم نگرفتید. به حرف آدمو گوش بدید، ببینید چه راهی رو به شما معرفی میکنن، بعد برین تحقیق کنید و بعد ببینید بله حرف اونا درسته و در اصل این انعطاف پذیری شما خیلی هم میتونه چیز خوبی بوده باشه. امسال شرکت و حضور در موقعیت‌های ترید و سرمایه‌گذاری برای شما خوب خواهد بود. اما بریم به سراغ برگه‌های اوراکل شما که با هم ببینیم در زمینه مسائل کار، موضوعات احساسی و موارد خانواده چی میگه. در زمینه موارد کاری اولا از همه که خود این برگه خرگوش هست، یعنی اصلا بست آف بست میتونه باشه امسال به لحاظ مسائل کاری، و خود این برگه مار هست چون سال مار هست. بنابراین کار شما امسال اتفاقا خیلی رونق میگیره. کارهایی که احتیاج داشتن به یک گره‌گشایی، احتیاج داشتن به رفع یک سنگینی، همه اونها تمام میشه. مانعی اگر برای یک پروژه‌ای بوده کنار میره و اتفاقا پروژه ها و کارهایی که شما میخواستید بزرگش کنید بزرگ میشه. شعبه یک کاری، مثلا یه اینستاگرام دیگه داشتن، یه کار دیگه داشتن، یه حرفه‌ای رو به کار اضافه کردن میتونه خوب باشه. آدم‌هایی که جز متولدین آتش و خاک هستن به لحاظ کاری خیلی افراد خوب و مثبتی برای شما هستن. افرادی که جز متولدین فروردین یا اردیبهشت، مرداد یا شهریور یا آذر یا دی‌ماه هستن. در مورد شخصیت استاد، مستر، فرد تعلیم دهنده یا شخصیت سن بالایی که خانم یا آقا فرق نداره، شخصیت سن بالایی که دوست خانوادگی هم هست، با این آدم کار کردن خیلی خوبه. اتفاقا میتونه باعث پیشرفت بشه، باعث کاری میشه که با کشور بزرگی، شرکت بزرگی و ارگان بزرگی میتونید فعالیت کنید. درباره کارتون مطالعه کنید، ارزش و وقت بگذارید، به خاطر اینکه تمام سودش به خودتون برمیگرده. فروتنی داشته باشید، مراقب اموال و کارهاتون باشید. فکر نکنید که مثلا یه پولی رو یه جایی توی کاری گذاشتید سیف میمونه تو مغازه‌ای، توی جای محیط کاری، اگر آفیسی هست حتما اون پول رو بردارید، مدارک رو سیف نگه دارید یک جا، به خاطر اینکه احتمال همچین مشکلی وجود داره. بنابراین در زمینه موارد کاری میتونن همچین مسیرهای خوب باشن یا کلا مسیر شما روشن دیده شده. در مورد موارد عاطفی امسال و سال مار با توجه به این کارت اوراکل ممکنه که خورده شما رو بدبین کنه به همه چیز و بدونید دلیلی داره. اگر استرس و نگرانی بابت رابطه عاطفی دارید بدونید چیزای پشت پرده هست. یه خورده کنکاش کنید، یه خورده پرسجو کنید، متوجه میشید که بله نفر عاطفیتون شاید در مورد گذشتهش خیلی حقایق رو بازگو نکرده باشه. تصمیمات عجولانه در مورد یک رابطه‌ای که میخواید ازش دیورس و طلاق بگیرید خیلی خوب نیست، به خاطر اینکه به نفع شما نمیشه. این جدایی باعث میشه یا بقیه پچ و حرفای نادرستی راجع به شما بزنن یا اصلا وقت و زمان نادرستی ممکنه براش باشه. موضوع دیگری که برای موارد عاطفی هست، با افرادی که جز متولدین خاک و باد هستن ارتباط بهتری خواهید داشت، یعنی تحت تاثیر اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مهر یا دی یا بهمن هستن. و بعد از اون اینکه توی روابط خیلی جزئی نگر نشید. یعنی یه آدمی ممکنه 60%، 70%، اصلا 50% با شما اوکی باشه رفتار اولیش. خب وقتی که تازه شروع میشه شما اینقدر جزئی نگر نباشید که من تیپش رو دوست ندارم، تیپو میشه با پول درست کرد، من فلان چیزو دوست ندارم، اون فلان چیزو میشه روش وقت گذاشت. شما به اون درصد مثبت تکیه کنید و ببینید که چقدر درصد روابط میتونن بیشتر بشن برای با هم بودن و در کنار هم موندن. اما در مورد شخصیت خانوادگی که میتونید ارتباط خوبی باهاش بگیرید، یا عضوی از اعضای خانواده که جز متولدین باد یک کوچولو تحت تاثیر وعده آب هستن.
اگر میخواید با یکی از اعضای خانواده یا افرادی که اقوام شما حساب میشن سرمایه گذاری رو شروع کنید، اتفاقا خیلی خوب هست. این آدم احتیاج داره که ایده هاش خورده تراشیده بشه تا یک الماس خوب بشه، ولی به هر حال کار با خانواده رو خوب نشون داده. خبرهای دادگاهی و بودجه و سرمایه برای خانواده رو میبینیم، اتفاق خیلی خوبی هست. اگر پولتون دست یکی از افراد خانواده بوده برمیگرده. از همه مهمتر این که یکی از اقوام که کنجکاوی داشته بالاخره این دماغش رو از زندگی شما میکشه بیرون و به زندگی خودش میرسه دیگه، هی بو بکشه کجا فضولی کنه رو بیخیال میشه. با فردی از اعضای خانواده که جز متولدین خرداد تا اوایل تیر، مهر تا اوایل آبان یا بهمن تا اوایل اسفند هست، اتفاقا ارتباط خوبی رو خواهید داشت. یکی از اعضای خانواده‌تون این برگه عشق تازه هم هست. امکانش وجود داره که یک عشق جدیدی رو به شما معرفی کنه. شاید در همین نباید خیلی جزئی نگر باشید. این عشق تازه میتونه قابل اطمینان باشه. بریم به سراغ کارت‌های شما از تاروت ببینیم که عدد شانسی شما چی هست و اینکه کلاً چه پیشنهادی به شما داره. اول از همه عدد شانس شما رو 6، 7 و 12 نشون داده. احتمال برگشت از مهاجرت هست، چه برای یک فرد عاطفی هست چه برای خود شما هست. یعنی اگر مسیرهای برگشت از یک مهاجرت ایجاد شد، نترسید. راه این شکلیه. شما یه چیزایی رو فدا کردید، الان وقتش هست که کائنات به شما جواب بده. خب برگشت از مهاجرت میتونه اتفاق بیفته و این انتخاب خوبی هست. در مورد دوستانتون باید دقت کنید. دوستانی که همش خودشون رو بالاتر از شما میبینن، مفید هستن، مثبت هستن، ولی خودشون رو بالاتر می‌بینن. مراقب همچین آدم‌هایی باشید و بدونید تغییرات همیشه چیز بدی نیستن. شاید ما در تغییر افرادی رو از دست بدیم، چیزهایی رو از دست بدیم، ولی کائنات برای شما برنامه این رو داره که چیزهای بزرگتری رو براتون ایجاد کنه. امکان ترک یک محیطی و رفتن به یک محیط قدیمی هم هست، یا برگشت هایی که یک فردی کلاً دور شده بوده، خیلی سال ندیده بودینش، ولی دوباره به طور تصادفی و اتفاقی با شما کانکت میشه. در مورد مسائل قانونی شخصی اگر خوب پیگیری نکنید و اگر نرید سراغ یک مدرک و مجوزی، ممکنه که امسال بمونید و نتونید اون رو به دست برید. برای شما عزیزان مهربانانم که سال خرگوش یا گربه به دنیا آمدید. خب بریم به سراغ سال پایانی که مونده و اون هم سال اژدها هست یا همون نهنگ خودمون. میتونه روی هر دو برای شما عزیزان باشه. سالهایی که در حال حاضر روی صفحه ایدیتور برای شما گذاشته، چه خودتون هستید چه یکی از نزدیکانتون. برای شما عزیزان در این سال مار چوبی، امسال سال خیلی خوبی برای شما هست. انگار که اصلا کلا مار و اژدها روابط بسیار خوب و نزدیکی با هم دارن. بنابراین امسال سالی هست که شما خیلی از خواسته هاتون رو به دست میارید. سالیه که سقف بالای سرتون محکم میشه، پایه های زیر پاتون سفت میشه. آدم ها قدرت اصلی شما رو میفهمن. اونهایی که رفتار ناشایستی داشتن به سمتتون برمیگردن، از شما عذرخواهی میکنن، میخوان با شما ارتباط بگیرن چون شما آدم پری هستید، آدم توانایی هستید، یا انرژی امسال اینطور هست. فقط امسال یه خورده باید دقت کنید در مورد حرفایی که میزنید. با حرفاتون خودتون رو به دردسر نندازید، چه در محیط خانواده، چه در محیط دوستان، چه در محیط‌های کاری. اگر در گذشته خطایی رو کردید، اشتباهی رو کردید و مصدومیتی رو داشتید، دوباره ممکنه همون مصدومیت اتفاق بیفته. نگران نباشید. با کنترل کردن، چکاپ کردن و مراقبت کردن همه چیز میتونه حل بشه. پس در این زمینه یه خورده حواستون رو بیشتر جمع کنید، به خاطر اینکه امسال ممکنه با این مشکلات هم همراه بشه. اما برای شما اژدهای نهنگی‌های مهربانم که برایتون ببینیم از برگه‌های اوراکل در زمینه مسائل کار، موضوعات احساسی و خانواده چه چیزی رو نشون میده. اول از همه موارد کاری شما یک مسیر خیلی خیلی خوبی رو داره طی میکنه. امسال راهی برای شما باز میشه تا کارتون رو گسترش بدید. آدم‌های بزرگتر، دوستان بزرگتر برای شما ایجاد میشه. حس پوچی در کاری که شروعش کرده بودید، حس میکردید خیلی براتون مفید نیست، تمامی این حس کنار میره. در مورد کارهایی که مربوط به حسابرسی، حسابداری و شغل فریلنسی هست، کاری که خودتون راه میندازید و اگر کارهاتون در ارتباط با ماورا، با متافیزیک یا با موضوعات انرژی درمانی هست، اتفاقا این کارها خیلی خوب پیش میرن، یا اگه توی کاراتون از این انرژی های درونتون استفاده کنید خیلی میتونید برد داشته باشید. در مورد مسائل کاری آنالیز کنید، تحلیل کنید، بدونید که آدم های قدرتمندی حامی شما میشن، ایده های شما رو میپسندن، حتی به شما پیشنهاد شراکت میدن. ولی قبل از هر قراردادی حتما مراقب باشید، چون ممکنه که در این قراردادها این آدم ها بخوان سود بیشتر رو خودشون بگیرن. خب همه همینطور هستن.
افرادی که جز متولدین آب و خاک هستن در مسائل کاری خیلی با شما میتونن پیوند خوبی داشته باشن. افرادی که جز متولدین تیر، آبان یا اسفند یا اردیبهشت یا شهریور یا دی‌ماه هستن. فردی در مسائل کاری همیشه دعاگوی شما هست، بنابراین اعتماد به نفس داشته باشید. فکر نکنید که شما کارتون مهم نیست، شما کارتون مهمه، انرژیتون مهمه، فعالیتتون خوبه. خودتون رو دست کم نگیرید. اگر خودتون رو در محیط‌های کاری دست کم بگیرید، یه سری آدم پوچ، یه سری آدمی که همشون چترن، همیشه میان راجع به شما حرفای بدی میزنن و این حرفا شایعی میشه و به کارتون لطمه وارد میکنه. ولی به هر حال چیزهایی که پشت پرده همیشه چیده بودید و براش برنامه‌ریزی کرده بودید، اتفاقا امسال میتونه به اوج خودش برسه. در مورد مسائل عاطفی، اول از همه با افرادی که تحت تاثیر خاک و باد هستن ارتباطات عاطفی خیلی خوبی وجود داره. میتونه باعث این بشه که اگر بی‌اعتماد بودید به چنین فردی از مسائل عاطفی، عدم امنیت داشتید نسبت به این فرد، امنیت رو با حرفها و کارهاش برای شما ایجاد میکنه. انگار این شخصیت راز درونی داشته، امسال میگه و پیوند شما میتونه قوی تر بشه. اطمینان کنید به فرد احساسی، نه به حرفای بقیه. حرفای بقیه ممکنه که فقط باد هوا باشن که میگن. در مورد افرادی که جز متولدین اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مهر، دی یا بهمن هستن، اتصال ارتباطات خوب عاطفی میتونن ایجاد بشن. اگر شما در یک رابطه هستید که داره به بیراه میره، بدونید یه آدمی انرژی منفی و سنگینیش روی زندگی شما است. برای چاکرای ریشه باید کار کنید، پاکسازی اون، انرژی گذاشتن روی اون، یا به خودتون بگید این ارتباط متعلق به منه و من متعلق به این ارتباطم، چیزی نمیتونه اون رو تغییر بده. در مورد مسائل خانوادگی، با شخصیتی از افراد خانواده که جز متولدین خاک هست یا تحت تاثیر خاک و آتش میتونه باشه، یعنی فروردین یا اردیبهشت، مرداد یا شهریور، آذر یا دی، با چنین فردی ارتباطات بهتری رو، دیدارهای بیشتری رو با این فرد خواهید داشت. شخصیتی که جسور هست، دانا هست، خوردن به موقعی میپیچه به بازی، این فرد از اعضای خانواده ارتباطات بهتری رو با شما ایجاد میکنه. یکی از افراد خانواده شخصیت باهوشی هست، شما رو راهنمایی میکنه برای کار و کاسبی، حتما به حرفش گوش بدید. در مورد مسائل خانوادگی، از افراد خانواده یک شخصیتی از حس ششم قوی داره، به حرفش گوش ندادن همانا و به یک مشکل رسیدن همانا. اگر یک چیزی رو حدس میزنه، اصلا این شانس زندگی شماست. اگر یک چیزی رو حدس میزنه، بدونید که برای شما اصلا کائنات داره این رو میفرسته که حواستون باشه، اشتباه نکنید یا این شخصیت بخواد شما رو هوشیار کنه. شراکت با خانواده اتفاقا مسیر جادویی رو طی میکنه، بدونید اشتباه نیستش. اما در مورد برگه های تاروت با هم ببینیم عدد شانس شما و کلا پیشنهاد از کارت های تاروت چه چیزی هستن. عدد شانس شما رو با عدد 6، 8 و 3 نشون داده. این برگه ها نشون دهنده این هستن که هر آنچه که براش هزینه کردید، وقت گذاشتید و انرژی گذاشتید، قراره که به خود شما برگرده. آدم‌هایی به قصد ازدواج، به قصد وصلت و به قصد کمک کردن ورودی به زندگی شما رو دارن. میهمانان ناخوانده امسال زیاد میرن در محیط زندگی شما و میرن. بدونید که به حرف‌های میهمان ناخوانده نباید خیلی تکیه کنید، به خاطر اینکه این آدم وقتی که تو جو یک محیطی هست حرفی رو میزنه، به خصوص اگر جزء متولدین باده، یعنی خرداد یا مهر یا بهمن هست. این فردی که خیلی با شما آشنا نیست، نه لاور هست، عشق شما هست، نه خانواده است. خیلی به حرف این آدم اطمینان نکنید. و در مورد مسافرت، سفرهای بیشتر داشته باشید امسال، خاطرات بیشتری بسازید، چون برای روحیات شما خیلی خوبه. زمانی که روی روحیه خودتون کار کنید، انگار جذب بیشتری هم خواهید داشت. در مورد برگه های تاروت به شما پیشنهاد داده که اگر یه آدمی میخواد برگرده و جبران کنه، بهش فرصت بدید. این فرصت باعث میشه خود شما از فکری بودن و ناراحتی بیرون بیاید. برای شما عزیزان و مهربانانم در این سال نو چینی، مار چوبی یین بوده.